به نام خدا. سلام و خدا قوت به همگی. تو این جلسه میخوایم در مورد قسمت 3D افتر افکت که تحول اساسی داشته صحبت کنیم. ببینید از افتر افکت 2024 یک گزینه به عنوان ادوانس 3D به افتر افکت اضافه شده که از این به بعد میشه فایل های 3D با پسوند OBJ، GLB و GLTF رو به صورت مستقیم و بدون هیچ پلاگینی مثل المنت 3D وارد افتر افکت کنیم. حالا پسوند OBJ یه تفاوتی با اون دوتای دیگه داره، یعنی اون دوتای دیگه شبیه همدیگه هستن. پسوند OBJ تا اینجایی که من فهمیدم مدل رو به صورت خام و بدون هیچ تکسچری بهمون تحویل میده. حالا جلوتر هم بهتون بیشتر توضیح میدم این مورد رو. پس این سه پسوند رو ما میتونیم با این قابلیت جدید افتر افکت وارد افتر افکت کنیم و از فضای 3D افتر افکت استفاده کنیم. دوستانی که میخوان در مورد این دوتا گزینه هم بیشتر بدونن، پیشنهاد میکنم حتما برید و این سه تا ویدیو رو از این پلیلیست مشاهده کنید که قسمت 3D افتر افکت رو بتونید بهتر باهاش ارتباط برقرار کنید و باهاش بیشتر آشنا بشید. الان تو این جلسه میخوایم در مورد چی صحبت کنیم؟ اینکه چطوری این فرمت ها رو ما حالا بیاریم داخل افتر افکت، از کجا این فرمت ها رو پیدا کنیم. ببینید روش اولش اینه که داخل خود نرم افزارهای 3D مثل بلندر، سینما 4D مدلتون رو بسازید، با این فرمت ها ذخیره کنید، بیایید داخل افتر افکت که اصلا ما با این روش کاری نداریم چون داخل کانال در مورد 3D و نرم افزارهای 3D اصلا صحبتی نکردیم. روش دومش اینه که از سایت هایی که مدل های 3D دارند بریم این مدل ها رو دانلود کنیم که حالا تعداد سایت هاشون زیاده. من چند تا سایت رو به عنوان نمونه بهتون معرفی میکنم. مثلا این مدل رو من از سایت دانلود کردم، یا این مدل رو هم دوباره من از سایت دانلود کردم. مدل های رایگانشون خیلی کمه، اما مدل های پولیشون رو هم شما میتونید با استفاده از سایت های واسط با پرداخت یه هزینه کم برید و اونا رو دانلود کنید. مثلا این رو من فکر کنم 10 تومن اینجا هزینه شد که از سایت های واسط ایرانی لینکشو دادم و برام دانلودش کردم. و اینکه خب حالا جلوتر بیشتر در مورد این مدل ها توضیح میدم. شما مدل رو که وارد میکنید میتونید که از این قسمت سایه رو هم داشته باشید برای مدلتون که حالا فقط سایه داشته باشه یا اینکه سایه نداشته باشه مدلتون. اینا رو توضیح میدیم. و یه قابلیت جدیدی هم که باز افتر افکت داره ساپورتش میکنه اینه که شما میتونه از منبع نور با نورهای واقعی استفاده کنید. حالا اسمش هست HDR که میگن نورپردازی مبتنی بر تصویر هست برای ایجاد محیط‌های واقعی‌تر، که حالا این سایت‌های HDR هم رایگان هستن. دو تا سایتش رو بهتون معرفی میکنم. مثلا از این گزینه لایت انوایرنمنت میتونید این HDR ها رو به مدلتون معرفی کنین. مثلا من اینجا 3 تا HDR دارم، اینو که بدم بهش میبینید نورپردازی واقعی بر حسب اون چیزی که حالا داخل سایت بهتون نشون میدن روی مدلتون پیاده سازی میشه. اینم یه راهشه که از سایت ها دانلود میکنیم. یه راه دیگه هم اینه که شما با استفاده از قسمت 3D فتوشاپ یا ایلستریتور میتونید یه سری المان های ساده رو خودتون بسازید. حالا یه نیمچه نگاهی هم به این روش میندازیم و بهتون میگم که چطور میشه اینها رو با اون فرمت ذخیره کرد و آورد داخل افتر افکت. و اینکه در آخر هم حالا یه سایت هوش مصنوعی است که خروجیش رو بر حسب فرمت GLB بهمون تحویل میده. همین فرمت هایی که الان داریم در موردش صحبت میکنیم. این سایت رو هم بهتون معرفی میکنم. ببینید این یه تصویر فلت و دو بعدی هستش که حالا من یه حرکت دوربین بهش دادم. میبینید این شکلیه. حالا من بردمش داخل اون سایت و یه عمقی برای این ایجاد شه. همین ابتدا میتونید اون تفاوت رو احساس کنید. این رو میبینید دو بعدی، این یه حالت سه بعدی داره و همون حرکت دوربین رو براش ایجاد کردم و میبینید یه حالت نیمچه عمقی درونش ایجاد شده. این سایت رو هم بهتون معرفی میکنم. البته برای همه عکس ها درست عمل نمیکنه، بعضیاشو واقعا افتضاح در میاره، ولی خب این رو هم بهتون معرفی میکنم که داشته باشیدش. مثلا برای این عکس هم همینه، این حالت فلتش هست و وقتی میبرید داخل اون سایت یه همچین حالت حالا عمق‌گونه نیمچه عمق‌گونه‌ای بهش میده. میتونید برای جذاب‌تر شدن کارهاتون
استفاده کنید ازش. خب بریم اول من سایت ها رو بهتون بگم و دانلودش رو بهتون بگم که چه شکلیه و بیاریم داخل افتر افکت ببینیم چه شکلیه و حالا این چیزایی که گفتیم رو بریم در عمل هم بهتون بگم چه شکلیه. اولین سایتمون این سایت هستش. ببینید سایت ها اسمش رو نمیخواد بنویسید، من لینکش رو داخل توضیحات همین ویدیو میگذارم و میتونید کلیک کنید و وارد سایت بشید. میگم تعدادش زیاده، فقط میخوام چند نمونه رو بهتون معرفی کنم و بگم که چطوری میتونید اون فرمت ها رو دانلود کنید از داخلش. مثلا اگه بیاید داخل بخش فریش این لایسنس رو بذارید روی فری استاندارد، این مدل های فریش میاد، رایگانش میاد، میتونید دانلودشون کنید و استفاده کنید. فقط اون حالت فرمت ها رو باید چک کنید. مثلا من این رو که دانلود کردم میخوام این رو دانلودش کنم، میزنم روش، فرمتاشو چک میکنم ببینم اون فرمت های مد نظرم رو داره یا نه. این قسمت رو که بزنید این فرمتاش میاد. بله فرمت GLTF و GLB رو داره که ساپورت میکنه، میتونید دانلود کنید. این دوتا فرمت گفتم شبیه همدیگه هستن، اما اون فرمت OBG مدل خام رو بهمون میده تا میتونید اون فرمت رو دانلود نکنید و بیاید سراغ این دوتا فرمت، چون تکسچر رو همه چیز رو شامل میشن این دوتا فرمت. خب همین جوری دیگه بیاید اینجا دانلود رو بزنید و اینجا فرمت رو بهتون گفته مثلا GLTF یا GLB، حالا فرقی نمیکنه، من GLTF رو میام دانلود رو میزنم که دانلود بشه و همین خوشگلی دانلود میشه. این سایت اول بود. سایت بعدی هم این سایت هستش که چون من فیلتر شکنم روی آلمان هست، اینم اومده روی آلمان، من این رو فارسیش کنم و همون قسمت اولش میتونید بیاید این قسمت و مدلش رو بزنید روی مدل رایگان، همون طوری بگردید مدلی که میخواید رو پیدا کنید. مثلا این مدل رو من که چک کردم فقط حالت OBGش رو داشت، اینجا زده مثلا فرمت OBG رو فقط داره و اون دوتا فرمت دیگر رو نداره و همین OBG به صورت خام هستش. حالا من دانلودش میکنم و میارمش که شما ببینید چه شکلیه. این رو بزنید میاد توی بخش دانلود و از این قسمت میتونید فرمت مد نظرتون مثلا OBG هست، اون دوتا فرمت رو گفتم که نداره، میزنید روش و دانلود میشه. اینم از مدل بعدیمون. سایت بعدی در مورد آیکون های سه بعدی هستش که سایت مشهوری هم هست، بیشتر آیکوناش پولیه و با یک هزینه کم میتونید از سایت های داخلی دانلودشون کنید. ببینید روی مدل که میزنید اینجا فرمت GLB رو داره و میتونید که بیاریدش دانلودش کنید، بیاریدش داخل افتر افکت و از اون امکانات افتر افکت استفاده کنید. من این مدل ها رو داخل یه پوشه توی کانال تلگرامیمون میذارم، میتونید اونجا دانلودشون کنید و حالا بیاید داخل افتر افکت باشون کار کنید که دستتون بیاد چی به چیه. و چند تا آیکون افتر افکت و ایلستریتور و اینا هم دانلود کردم که اونا رو هم براتون میگذارم، ولی این آیکون افتر افکتش خراب بود، با اینکه حالا GLB و OBG و اینا رو داشت ولی خب خراب بود برای من. مدلش کلا از درون سایت خرابه ولی آیکون های دیگهش درست بود، ایلستریتور و اینا درست. و اینکه این آیکون ها رو با آیکون های 3D فری پیک قاطی نکنید. ببینید اینها فرمتشون از اون فرمت ها نیست. مثلا این رو چک کنید میبینید فرمت JPEG هست و فرمت فتوشاپ و ایلستریتور و اینا هست. اینا رو بیارید داخل افتر افکت به صورت فلت هستن، فقط باید بگردید دنبال اون سه تا فرمت و اینکه فری پیک هم همش فرمت های JPEG و فتوشاپ و ایلستریتور داره، اون فرمت های سه بعدی رو نداره که اینجا داشتیم. و دو تا سایت بعدی هم سایت HDR هستش، همون نورپردازی مبتنی بر تصویر و واقعیت هست که رایگان هم هست. مثلا اگه شما بخواید رفلکت این طبیعت رو روی مدل هاتون داشته باشید میتونید بیاد دانلودشون کنید. مثلا چند تاشو اینجا میتونم من دانلود کنم. اینجا کاتگوری مختلف داره، مثلا حالت استودیویی داره، یعنی داخل استودیو رفلکت استودیو بیفته روی حالا اون مدلتون. کافیه که روش کلیک کنید، اینجا بگید که مثلا چه رزولوشنی میخواید، مثلا حالا 8K زیادی 1Kش میکنید و دانلود HDR رو میزنید، خودش دانلود میشه. سایت بعدی هم همینه
در مورد HDR هست. این هم تقریبا مثل همونه، میتونه هر کدومش رو که خواستید، هر محیطی که خواستید رفلکتش روی مدلتون بیفته رو مثلا دانلود کنید. مثلا من این رو که بخوام میزنم روش، میام اینجا رزولوشنش رو مشخص میکنم، از این قسمت هم HDR رو میزنید و دانلود رو بزنید دیگه خودش دانلود میشه و کار خاصی نداره. خب بریم سراغ این مدل هایی که دانلود کردیم. من بیارمشون داخل افتر افکت بهتون نشونشون بدم. اون سایت و هوش مصنوعی رو هم آخر ویدیو بهتون معرفی میکنم. این کل پوشه ای است که من در اختیارتون قرار میدم. ببینید اینجا مدل اون ماشینه وجود داره، کافیه بیاید و فرمت GLTFش رو بگیرید و بندازید داخل افتر افکت. همون ابتدا که میندازید و میاریدش داخل تایملاین، یه پنل بهتون نشون داده میشه که اینجا روی بیسیک بیاید و بزنید میک کامپ سایز که مدلتون به اندازه کامپتون وارد بشه. دیگه تنظیمات بقیهش رو دست نزنید. در قسمت ادوانس هم بعضی اوقات پیش میاد که این مدلتون چپکی وارد میشه، میتونید این فلیپ زد اکسیس رو بزنید که این محورش حالا درست بشه، که حالا بعداً هم میتونید درستش کنید. اوکی رو که بزنید مدلتون به همین سادگی وارد تایملاین میشه. داخل لایش که بیاد دو قسمت داره، ترانسفورم داره که باهاش میتونید مدلتون رو حالا حرکت بدید، چرخش بدید و پوزیشنش و اینا رو کی فریم بدید، و یه بخش کامپوزیشن آپشن داره که حالا برای اون سایه مدلتون هست که جلوتر توضیح بهتون میدم. ببینید اون پنل اولی رو بعضی اوقات شما مدلتون رو که وارد میکنید بهتون نمایش نمیده. برای اینکه اون پنل رو بیایید کافیه روی لایه‌تون کلیک کنید، از قسمت لایر مدل سیتینگ رو که بزنید اون پنل براتون نمایش داده میشه. این از این مورد. خب بریم سراغ این چیزی که گفتم در مورد اون سایه‌ای که میتونید برای مدلتون ایجاد کنید. اولا که باید یک لایت داخل کامپوزیشنتون اد کنید. از قسمت اینجا کلیک راست کنید و نیو لایت رو اضافه کنید. ببینید لایت های مختلفی اینجا وجود داره که میتونید اضافه کنید. همه لایت ها براتون سایه ایجاد میکنن، اما لایت انوایرونمنت علاوه بر سایه میتونید اون نور پردازی های HDR رو هم بهش معرفی کنید. حالا من این رو وارد میکنم و اوکی میکنم که داخل تایملاینم اد بشه. اد که شد، شما کافیه بیاید که حالا اینجا اگه بیاید توی کامپوزیشن سیتینگ شادو رو که میبینید هر دو آن هستن، اینجا نمایش داده نمیشه بهتون، چون که یه صفحه باید حتما زیر این مدلتون بندازید. من یه سالید اینجا اد میکنم و میام 3Dش میکنم و میبینید سایه روش قرار گرفته، ولی خب من میخوام سایه زیرش قرار بگیره. میام این رو سالید رو میچرخونمش و میارمش دقیقا زیر مدلم. میبینید که الان سایه تشکیل شد، یعنی سایه باید یه صفحه زیرش باشه که بیفته روی اون صفحه و ظاهر بشه. خب از این قسمت کست شادو از هر دوش آن هستش، میتونید این رو تغییر بدید. اگه بزنید روی آنلی فقط سایه رو بهتون نشون میده، اگه بزنید روی آف که کلا سایه رو ندارید، اگه آن باشه سایه رو بهتون میده. گزینه زیریش اگه آن باشه که سایه های داخل مدل رو براتون میسازه. اگه بزنیدش روی این گزینه بعدی میبینید سایه های داخل مدل از بین میره و آف هم باشه که هیچی، آف میشه دیگه. میبینید الان آن که کنید سایه های داخل مدل براتون میاد و گزینه بعدیش سایه ها رو از بین میبره. اینم از این دوتا گزینه. بریم سراغ HDR که حالا نورپردازی واقعی یا رفلکت اون طبیعت رو بخوایم بندازیم روی مدلمون چه شکلیه. ببینید من این سه تا HDR رو وارد میکنم، وارد افتر افکت هم میکنم، چشمش رو بر میدارم چون لازم ندارم، میام داخل لایت انوایرونمنت، فقط همین لایت، اینا رو بذارم زیر، فقط همین لایت ساپورت میکنه. بیاید تو قسمت لایت آپشن و قسمت سورس رو از روی دیفالت میبینید اون HDR ها رو شناخته. اگه بزنید روی این اولی رو میذاره، مثلا بزنم روی این، میبینید حالا نور پردازی که حالا داخل سایت بوده مثلا یه طبیعتی داشته که رفلکتش رو اینجا میتونید مشاهده کنید. اگه بزنم روی دومی
میبینید که کلا نورپردازی عوض میشه. سومی هم که شکلش این شکلی میشه. حالا گاهی اوقات میخواید که این رفلکتتون جابجا بشه، مثلا الان نور خورده اینجای مدلتون، میخواید که نور مثلا اینجا بخوره یا پشت بخوره، اینو باید بیاید داخل ترانسفورم لایتتون، اینجا ایکس روتیشن و روتیشن وجود داره، این رو تغییر بدید، میبینید که لایتتون رفلکتش جابجا میشه، میتونید اون رو جابجاش کنید به همین سادگی. و این یه قابلیت خوبیه که افتر افکت داره ساپورت میکنه. احتمالا توی ورژن های بعدی این حالت 3D رو بیشتر تقویتش کنه و خب خیلی جالبه دیگه. خیلی از کارا رو شما میتونید داخل افتر افکت به همین سادگی انجام بدید. خب این کل چیزایی بود که در مورد این مدل بود. یه مدل OBG هم ما دانلود کردیم، من اینا رو پاکشون کنم و گفتم OBG مدل خام هستش، فایلش اینه، ببینید OBG هست. من این رو که واردش کنم و وارد تایملاینش میکنم، میک کام سایز رو میزنم و میبینید مدل خام هستش و گفتم فرمت OBG بیشتر فرمتی هست که حالا تا اینجا که من هر چیزی دانلود کردم اون فرمت خامش رو بهمون میده بدون تکسچر و این چیزا. پس تا میتونید OBG رو دانلود نکنید، به کارتون نمیخوره داخل افتر افکت. حالا شاید بعداً یه کارایی بشه روش انجام داد با نورپردازی و اینا، ولی خب فعلا به نظرم به کار نمیاد و همون دوتا فرمت دیگر رو دانلود کنید. خب این از راه حل اول که گفتیم مدل رو از سایت دانلود کنید و HDR رو همه چیشو توضیح دادیم. بریم حالا مدل های سه‌بعدی رایگان رو داخل فتوشاپ و ایلستریتور ببینیم که چطوری میشه ساختشون. خب من داخل ایلستریتور میشم، اینجا میام مثلا یه شیپ ساده رسم میکنم. گفتم برای مدل سازی ساده هستش و برای پیشرفته همون باید نرم افزار 3D رو بهت استفاده کنید. خب من اینجا یه کمی استروک بهش میدم و فیلش رو نان میکنم، فیلش رو نیاز ندارم و میام از قسمت ویندو 3D and material رو اینجا پنلش رو میذارم که باز بشه. خب این پنل رو بهمون میده که پنل 3D ایلستریتور هستش. این 4 تا مدل رو داره، شما روی هر کدومش که بزنید، حالا من رنگ مدلمو تغییر بدم، میبینید حالت 3D پیدا میکنه، میتونه عمق بهش بدید. حالا کارهای مختلفی میتونید روش انجام بدید، مثلا این حالتش بهتره که حالا گوشه ها رو برای من گرد میکنه، یه عمق این چنینی بهش میدید، این گزینه رو بزنید دو طرفش رو براتون عمق میده و همین مدل های ساده رو میتونید اینجا درست کنید. با همین گزینه‌هاش ور برید همه رو میتونید بفهمید که چه کاری براتون انجام میده. مثلا از قسمت متریال اینجا میتونید بهش تکسچر اضافه کنید، تکسچرهای مختلف. میبینید این تکسچرها رو میتونید اضافه کنید، مثلا این تکسچر رو من میخوام. و از قسمت لایتینگ هم میتونید این نور و سایش رو جابجا کنید که حالا من فعلا کاری باهاش ندارم. و حالا متریال و آبجکتتون رو که ساختید میاد توی قسمت آبجکت، پنل آبجکت، این پایین اکسپورت 3D آبجکت هست، بزنید روش و پنلش میاد اینجا. ببینید اگه روی GLTF باشه هم GLTF رو داره هم OBG. اگه روی GLTF باشه تکسچر رو براتون میاره و اگه بذارید روی OBG بدون تکسچر، یعنی اون حالت، ببینیم این رو میاره براتون، این حالت خامش رو براتون میاره، قبلش بهتون توضیح دادم. و این رو حتما بذارید روی GLTF که تکسچر رو براتون بیاره. این حالت تکسچر هست، روی همین USDA باشدش و میتونید خروجی بگیرید. یه چیز دیگه که هست، شما هی پنل رو برگردید دوباره بیاید مثلا از این قسمت بزنید روی اکسپورت، میبینید این یه دونه دیگه بهش اضافه میشه و اینجا هم asset بهش اضافه میشه. اینها دیگه زیادی هستن، شما دو تا اینجا میخواد، یکیش فرمتتون رو بزنید، یکیش هم روی همین USDA باشه. asset رو هم اینجا میتونید پاک کنید، یه دونه باشه کفایت میکنه. حالا این رو که تعیین کردید بزنید روی اکسپورت و یه جا رو مشخص کنید براش و خروجی رو براتون میگیره. ببریمش داخل افتر افکت.
خب دوستان یه چیزی که نگفتم اینه که افتر افکت به صورت دیفالت هم اگه روی کلاسیک 3D باشه، این مدلتون رو که وارد کنین مدلی بود که ساختیم، خودش اتوماتیک میره روی حالت ادوانس 3D. ببینید الان من این رو که واردش کنم یه ارور میده و این پنل بهتون نمایش داده میشه و خودش میبینید خودش میبره روی ادوانس 3D، چون میدونه که این مدل ها فقط توی ادوانس 3D قابل نمایش هستن. این رو دقت کنید. و این هم مدلی که ساختیم هستش، کافیه که اسکیلش رو زیاد کنید و بیاید از قسمت ترانسفور این رو حالا حرکتش بدید. اگه خواستید هم حالا من اون HDR ها رو اضافه کنم ببینم چه شکلی میشه. لایت و انوایرونمنت رو اینجا اضافه کنید. این سه تا HDR رو هم که اینجا اضافه کنم تأثیرش رو میتونیم اینجا ببینیم در قسمت لایت سورس. این رو بذارید روی حالا مدل های مختلف، میبینید اصلا سایه و این چیزاش کلن عوض میشه و خیلی خوبه که افتر افکت داره ساپورت میکنه این حالت رو. کلی مدل طبیعی میتونید بسازید و داخل کاراتون استفاده کنید. خب این از ایلستریتور. بریم داخل فتوشاپ. خب داخل فتوشاپ من مثلا میام اینجا یک مربع رو رسم میکنم و کافیه که بیاید توی قسمت ویندو دوباره قسمت 3D پنل 3D شو باز کنید. اینجا پنل 3Dش بهتون نمایش داده میشه که حالا مثلا حالا گزینه‌های مختلفی داره. من میذارم 3D extrusion و که بهش یه عمقی بده create رو میزنم و یه حالت میبینید مکعب گونه‌ای به امداد. حالا تنظیمات خاصی داره دیگه اینجا. اگه میخواید شادو نداشته باشه میتونین گزینه ها رو بزنید شادو نداشته باشه. حالا این حالت رو ما داخل افتر افکت هم میتونستیم قبلا هم توی ورژن های قبلی بسازیم. ما دنبال یه چیز فراتر هستیم. مثلا اگه بیاید توی این قسمت هاش مثلا وارد بشید، حالا گزینه هاشو کار کنید، میتونید مدل های مختلفی بسازید. مثلا این مدل ها نمیدونم حالا چیزهای دیگه هم هست. مثلا این حالت باد شدگیش رو اینجا میتونید اضافه کنه. حالا مدل های مختلف دیگه کار کنید، مدلی که میخواید رو اینجا بسازید. فقط خواستم بگم که چه شکلی میشه این کار رو انجام داد. اگه خواستید هم خروجی بگیرید، مثلا این رو ساختید میخواید خروجی بگیرید، برید داخل پنل 3D و اکسپورت 3D لایر رو بزنید. اینجا فرمت رو مشخص کنید که حالا فرمت ببینید GLTF و GLB رو بزنید. OBG خامش هست و چیزی که من امتحان کردم این بود که داخل فتوشاپ وقت خروجی OBG رو گرفتم اصلا داخل افتر افکت ارور داد و نیاوردش بالا. پس همین فرمت GLTF GLB رو بزنید. این رو هم روی هر کدومش بذارید فرقی نداشت. حالا من خیلی تفاوتش رو حس نمی کنم، ولی حالا هر کدومش رو بزنید مشکلی نداره. و دوباره اینجا که هیچی دیگه، اینم هیچی، اوکی رو بزنید. جاشو مشخص کنید. مثلا اینجا یه فولدر می سازم و داخل این سیوش میکنم. بریم داخل افتر افکت باز. خب این مدلمون هست، وارد افتر افکتش میکنم و همون صورت دیگه میکام سایز رو میزنم و اوکی رو میزنم و مدلمون وارد شده و میتونیم باهاش کار کنیم. حالا البته انکر پوینتش خیلی مهمه، باید انکر پوینتش رو بذارید وسط و خروجی بگیرید. حالا اینجا انکر پوینتش جابجا شده و کلا همین دیگه. این موارد رو حتما رعایت کنید. ببینید سایت هوش مصنوعی این سایت هستش، لینکش رو هم در اختیارتون قرار میدم. وارد که شدید بیاید توی قسمت ایمیج تو 3D و حالا تصویری که دارید رو بگیرید. مثلا این تصویر رو من میخوام که حالت عمق‌گونه روش ایجاد بشه، بگیرید بندازید اینجا و این قسمت رو هم بزنید که لبه ها براتون حفظ بشه و همین دیگه ارسال رو بزنید. خودش میاد که
حالا تشخیص میده و اون عمق رو براتون ایجاد میکنه. و گفتم برای بعضی از عکس ها خوب عمل میکنه، بعضی هاشو واقعا افتضاح میکنه. و اینکه حرکت دوربین داخل افتر افکت هم خیلی مهمه که از کجا شروع بشه. الان میبینید این حالت عمقگونه رو برای من ایجاد کرد که حالا میبریمش داخل افتر افکت ببینیم چه شکلی میشه. اینجا دانلود رو که بزنید براتون دانلود میشه. خب این فایل دانلودیمون هست. میبینید فرمت GLB رو بهمون داده که خروجیش کلا دیفالت GLB هستش. این رو میگیرید میارید داخل افتر افکت و واردش که کنید دوباره میک کام سایز رو میزنید. ببینید اینجا این تصویر الان حالت تاریک گرفته. چرا؟ چون که پشتش به ما هست. اگه این فلیپ زد اکسیس رو بزنید انگار اونوری وارد شده بود، چپه میشه و درست میشه. پس اینم به کارتون میاد بعضی اوقات. و اوکی رو بزنید. اینجا دیگه حالا یه دوربین اد کنید، وان نود و حالا پیکسل باشه و بیاید اینجا پوزیشن رو که بزنید میتونید زوم کنید. خب ببینید این که میگم زاویه مناسب باید وارد بشین اینه دیگه. ببینید اینجاها ریخته به هم دیگه و باید زاویه‌ای که میخواید رو درست بچینید. مثلا از این پایین بیاد، کی فریم بدید و حالا کاری که میخواید رو انجام بدید. زیادم زوم نکنید. میبینید الان این دودکشه عمقش ریخته به هم دیگه. باید زاویه‌تون مناسب باشه دیگه. زاویه رو درست کنید که اون خرابیه دیده نشه. مثلا این شکلی. و خودتون امتحان کنی نسبت به حالت فلت این عکس تغییرات رو میتونید بهتر حس کنید. و یه قابلیت خوبی هم که داره اینه که این عمق، این نیمچه عمقی که برای ما ایجاد کرد باعث میشه که ما بتونیم خیلی خوب از لایت ها استفاده کنیم. من اینجا یک پوینت لایت رو میام اضافه میکنم. حالا رنگش رو میکنم زرد و یه لایت حالا امبینت هم اینجا ایجاد میکنم که حالا نور کلی صحنه حفظ بشه. ببینید این نوری است که ساخته شده. من یک کمی وارد تنظیماتش بشم و حالا ردیوسش رو کم کنم و اینتنسیتیش رو زیاد کنم که تأثیرش رو ببینید بهتر متوجه میشیم. ببینید میبینید اینجا الان این روی کلبه نور انداخته میشه، روی کوه نیست. و حالا با زد میتونید این رو جابجاش کنید که حالا کی فریم بدید بهتر در میاد و باید وقت بذارید. الان میبینید روی کوه افتاده، روی کلبه اصلا نیستش. و با همین لایت ها هم میتونید شما عمق مد نظرتون رو ایجاد کنید. حالا من زیاد روش وقت نمیگذارم، فقط خواستم که کلیت ماجرا رو بهتون بگم. خب همین دیگه، چیز دیگه باقی نمیمونه. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما حمایت یادتون نره.